توی بیابونای اطراف شهریار یه ماشین بی سرنشین کنار جاده رها شده بود و کمی جلوتر جسد سوخته یه دختر پیدا شد و این صحنه حاصله یه نگفتن ساده به مردی بود که غرور مردونش خدشه‌دار شده بود. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. قبل از شروع این ویدیو رو لایک کن و در حین تماشای این پرونده نظرتو برام کامنت کن. بریم به کرج. دی ماه سال 1396. اعتراضات اون سال ایرانو یادتونه؟ دقیقاً از 7 دی ماه 96 شروع شد توی شهرهای بزرگی مثل مشهد و این اعتراضات ضد حکومتی در واقع به خاطر گرونی و سیاست‌های دولت حسن روحانی بود. معمولاً توی تاریخ شاهد این بودیم که شرکت کننده های اصلی توی هر اعتراضات یا دانشجوها بودن یا جوونا، ولی توی این اعتراضات کارگران نقش اصلی داشتن. یکی از دانشجوهایی که اون سال توی اون اعتراضات شرکت کرد مریم فرجی 33 ساله بود که اصالتاً اهل کرمانشاه بود. دانشجوی کارشناسی ارشد مدیریت بین الملل بود که میشه گفت فعال حقوق بشر هم بوده و مسئول مالی یه شرکت توی شهریار بود. اطرافیان میگن مریم فوق‌العاده دختر خونگرم، اجتماعی و شجاعی بوده و هر کاری که از دستش برمی اومده برای اطرافیانش، دوستاش، فامیل و حتی مردم انجام میداده. توی کار خودش موفق بوده، درسش خوب بوده و میشه گفت دختر با شرم و حیایی بوده و میگن توی روابطش چارچوب داشته. سال 93 مریم با یه پسری آشنا میشه که ساکن کرج بوده، یه پسر ساده که برای گذروندن زندگیش هر کاری میکرده و میگن اون موقع یه کارگر ساده بوده که درآمد خوبی هم نداشته. اما خب عشق این چیزا حالیش نیست. اونا به دل هم نشسته بودن و رابطه عاشقانه‌شون رو شروع میکنن. این پسر اسمش مجید بود، البته طبق گفته رسانه ها، ولی چند جای مختلف ازش به اسمهای مختلف یاد شده چون نمیخواستن هویتش افشا بشه. جدا از اینکه وضعیت مالی مجید خیلی رو به راه نبود، تحصیلات قابل توجهی هم نداشت، ولی از طرف دیگه توی مسیر موفقیت‌های این دختر تحصیلش، کارش مدام تشویقش میکرد و یه جورایی حامی عاطفیش بود و تمام تلاشش رو میکرد که این دختر توی مراحل مختلف زندگیش از جایی که هست 10 تا پله بره بالاتر. مجید هر جا که میشست پوز دوست دخترش رو میداد، نه به خاطر اینکه یه دانشجوی ساده بود، بلکه به خاطر حمایتش از بچه‌های کار و خانواده‌های نیازمند و توی حادثه سر پل ضحاب نقش خیلی بزرگی ایفا کرد. کلی کمک مردمی جمع کرد و به دست نیازمندا رسوند. بعد از یه سال دوستی، مجید با همون اوضاع و شرایط خراب مالیش تصمیم میگیره مریم رو به عنوان همسر آیندهش انتخاب کنه، ولی خب شرایط مالیش اجازه نمیداد که فوراً بره خواستگاری و عقد و عروسی و مراسمای مختلف برگزار کنه. از طرف دیگه خود مریم هم هدفهای خاص خودشو داشت. قصد داشت تحصیلش رو ادامه بده، به جایگاه اجتماعی بالاتری برسه و اصلاً ازدواج اولویت اول زندگیش نبود. در نهایت مجید این موضوع رو با مریم مطرح میکنه تا ببینه مزه دهن اون چیه و میفهمه این احساس کاملاً دو طرفه بوده و مریم هم به این ازدواج راضیه. اما مریم بهش میگه فعلا نمیتونیم ازدواج کنیم با این شرایط تو. همین حرف مریم مجیدو به خودش میاره که بره دنبال یه شغلی که درآمد و آینده بهتری داشته باشه. برای همین وارد حوزه خرید و فروش ملک میشه و میره به عنوان یه مشاور توی یه املاکی حوالی فردیس کرج شروع به کار میکنه. بعد از 6 ماه مجید تصمیم میگیره برای مریم یه انگشتر نشون بخره، بره خونهشون و یه جورایی این دختر رو نشون کنه. نمیدونم محرمیتی بینشون بوده یا نه، اما چیزی که مهمه اینه که در واقع میخواسته رضایت خانواده مریم رو بگیره تا اجازه بدن برای اینکه اون دوتا با هم بیشتر آشنا بشن، بتونن با هم رفت آمد بیشتری داشته باشن، مثلا با هم مسافرت برن. مجید از اون پسرایی بود که اگر 100,000 تومان ته جیبش بود و اون 100,000 تومان کل داراییش بود، اون پولو
با لذت و عشق برای شریک عاطفیش خرج میکرد، چون در واقع هدفش این بود که با مریم زندگی مشترکش رو شروع کنه. خیلی معتقدن مجید یه عاشق واقعی بوده و مریم رو خیلی بیشتر دوست داشته، اما ته دلش همیشه درگیر این موضوع بوده که نکنه یه روز این دختر تحصیل کرده با موقعیت اجتماعی خوب منو رها کنه و بره. برای همین تمام تلاشش رو میکرد که تمام توجهش رو خرج این دختر کنه. البته نه فقط توجه، بلکه پولش هم خرج این دختر میکرد تا بتونه یه جورایی مریم رو برای خودش نگه داره و در واقع احساس میکرد برای این دختر کمه، چون خودش تحصیل کرده نبود و اوضاع مالی خوبی هم نداشت. در واقع میشه گفت یه کوچولو خود کمبینی داشت. شاید به خاطر شرایط کاری و درآمد پایینش یا نداشتن تحصیلات بود که مدام میترسید یه روز مریم همه اینا رو توی سرش بزنه و رهاش کنه. 14 دی سال 96 روز پنجشنبه بعد از اینکه کلاس مریم توی دانشگاه تموم میشه، از دانشگاه خارج میشه و میره توی اعتراضات مردمی شرکت میکنه و متاسفانه مثل خیلی های دیگه توسط نیروهای حکومتی بازداشت میشه و بعد از دستگیریش هیچ خبری از این دختر نبوده. وقتی خانوادش متوجه میشن مریم تأخیر داشته، از ساعت اتمام کلاسش خیلی گذشته و جواب تلفن نمیده، پیگیرش میشن. این خانواده در به در اداره آگاهی و بیمارستانا رو زیر و رو میکنن تا شاید یه ردی از دخترشون پیدا کنن. بالاخره با پیگیری از اداره آگاهی متوجه میشن مریم توی اعتراضات دستگیر شده و به بند 209 زندان اوین منتقل شده و به مدت 10 روز اونجا زندانی میشه. بعد از گذشت 10 روز با وثیقه آزاد میشه، اما این وثیقه رو خانوادش نذاشته بودن. وقتی خبر دستگیری مریم توی دانشگاه میپیچه، یکی از اساتیدش تصمیم میگیره برای این دختر وثیقه بذاره و اونو آزاد کنه. توی فروردین ماه دادگاه مریم رو به اتهام اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی به 3 سال حبس محکوم میکنه و همچنین 2 سال هم ممنوعیت خروج از کشور میگیره. بعد از گذشت 3 ماه توی تاریخ 14 تیر سال 97 یه روز مریم از خونه پدریش توی کرج خارج میشه و قرار بوده بره تهران تا دوستش رو ببینه. اون موقع مریم یه ماشین داشته، یه پراید سفید رنگ، و بعد از اینکه سوار ماشینش میشه هیچ وقت به مقصد نمیرسه و توی مسیر ناپدید میشه و هیچ وقت به خونه بر نمیگرده. خانواده گم شدنش رو به پلیس گزارش میدن، حتی به این شک میکنن که شاید باز توسط نیروهای حکومتی بازداشت شده و بردنش به یه محل نامعلوم. اما پلیس بهشون میگه این دختر رو ما دستگیر نکردیم، ازش هم خبر نداریم. جالبه وقتی خبر گم شدن مریم به رسانه ها میرسه و میفهمن یه دختری که توی دیماه سال 96 توی اعتراضات دستگیر شده، براش حکم صادر شده و الان یهویی ناپدید شده، دیگه ولکن قضیه نمیشن. هر روز تیتر میزدن و هر لحظه این خبر رو گزارش میکردن. مدام میگفتن جمهوری اسلامی یکی از معترضین خودش رو که سابقه حبس توی زندان اوین داشته رو سر به نیست کرده. یه روز میگفتن این دختر رو سپاه دزدیده، یه روز میگفتن احتمالاً زنده است ولی محل نگهداریش مشخص نیست. خلاصه تا تونستن خبر مفقودی رو به پرونده‌ای که قبلا مریم داشت چسبوندن که بگن حکومت عامل مفقودی یا قتل یه دختر بیگناه شده. علت قوت گرفتن این شایعات توی اون دوره در واقع به خاطر این بود که مریم یه روز به خواهرش گفته بود وقتی از خونه میرم بیرون احساس امنیت نمی کنم. حس می کنم مدام یه نفر منو زیر نظر داره یا دنبالم میکنه و خواهر مریم هم این موضوع رو با رسانه ها مطرح میکنه و توی مصاحبهش به رسانه ها میگه رسانه ها شکشون به یقین نزدیک میشه. توی تاریخ 22 تیر ماه پلیس اعلام میکنه که ماشین مریم رو حوالی یک بیابون سمت شهریار پیدا کرده و کمی جلوتر جسد یک دختر رو پیدا کردن که متاسفانه اون جسد سوزونده شده بود. اون جسد منتقل میشه به پزشکی قانونی و بعد از یه مدت کوتاه اعلام میکنن که جسد سوخته
متعلق به مریمه. اما خانواده مریم به پلیس میگن مریم از قبل توی گردنش پلاتین داشته و پلیس هم اون گزارش رو رد میکنه و پزشکی قانونی اعلام میکنه که اون جسد سوخته متعلق به مریم نبوده. و نکته‌ای که خیلی عجیبه اینه که هیچ وقت مشخص نشد اون جسد سوخته حوالی شهریار متعلق به کی بوده. همین موضوع باعث شد خانواده فرجی امید پیدا کنن که دخترشون نمرده و به زودی پیدا میشه. پلیس با بررسی خط مریم به این نتیجه رسید که مریم روزی که مفقود شده بعد از خروجش از خونه با یه شماره تماس گرفته و اون شماره متعلق به مجید بود. جالبه که پلیس تا اون لحظه اصلاً خبر نداشته که مریم با پسر 30 ساله‌ای به نام مجید توی رابطه بوده، اونم به مدت 7 سال. برای همین میرن سراغ خانواده مریم، ازشون در مورد عمق رابطه این دو نفر میپرسن و خانواده مریم هم میگن مجید عاشق دختر ماست و 7 ساله که با هم نام زدن و قصد داشتن ازدواج کنن. این خانواده به پلیس میگن مجید یه بار اومد پیش ما، برای دختر ما انگشتر خریده بود تا به خیال خودش دختر ما رو نشون کنه و ما بهشون اجازه بدیم تا با هم بیشتر آشنا بشن و مسافرت برن. چند باری هم با هم شمال رفتن. پلیس توی قدم اول میره سراغ مجید توی محل کارش، اما اون روز مجید سر کار نرفته بوده. نه اون روز نه روزهای بعدیش. برای همین میرن در خونه دنبالش، اما متوجه میشن خونه نیست. غیبت عجیب مجید اونم بعد از مفقودی مریم 2 معنی بیشتر نداشت. خوشبینانش این بود که این 2 نفر با هم فرار کردن و بدبینانش این بود که قطعاً مجید یه بلایی سر این دختر آورده و الان فراری شده. بالاخره بعد از چند روز موفق میشن مجید رو دستگیر کنن، اما بعد از دستگیری ادعا میکنه اصلاً از نامزدش خبر نداره، حتی باهاش تماس هم نداشته، در صورتی که پلیس خوب میدونست که روز مفقودی مریم این 2 نفر با هم تماس تلفنی داشتن. مجید به پلیس میگه این اواخر رابطمون اصلاً خوب نبود و نزدیک 1 ماهی میشد که از همدیگه جدا شده بودیم. روز مفقودی مریم هم اون با من تماس گرفته بود تا یه جا با هم قرار بذاره و اون انگشتری که براش خریده بودم و به هم پس بده. اما من بهش گفتم امروز مشغله کاریم زیاده، وقت نمی کنم ببینمت، بذاریم برای یه روز دیگه. پلیس متوجه شد مجید استرس زیادی داره، مدام دستاش میلرزید، عرق میکرد، لکنت گرفته بود و این علائم اصلاً منطقی نیست، اونم توی یک بازجویی ساده که قرار شما چند تا سوالو فقط جواب بدی و بازجو هنوز بهت فشاری نیاورده. در واقع این نشون میداد که مجید رازای زیادی داره که داره تلاش میکنه اونا رو از پلیس پنهان کنه. بالاخره پلیس بازجویی و فشار رو روی مجید پیاده میکنه و این آقا پسر لب باز میکنه و مثل بلبل اعتراف میکنه. مجید میگه مریم بعد از آزادیش از زندان کلاً رفتار و شخصیتش تغییر کرده بود، خیلی توی خودش بود و نسبت به من سرد شده بود، انگار یه دنیا حرف داشت اما چیزی به زبون نمی آورد. دختری که روزی 2 بار با من تماس میگرفت به جایی رسیده بود که 2 روز یه بارم دیگه به من زنگ نمیزد حالمو بپرسه. اطرافیان و دوستا و همکلاسیاشم رفتارشون با مریم عوض شده بود، بیشتر بهش توجه میکردن و احترام میذاشتن چون زندان رفته بود و دستگیر شده بود. من و مریم عاشقانه همدیگر رو دوست داشتیم. از سال 93 رسما نامزد کردیم. قرار ازدواج گذاشتیم. من هر چی که در می آوردم و خرج این دختر میکردم چون میخواستم باهاش زندگیمو شروع کنم. مجید میگه حتی برای تولدش مریم رو بردم شمال، اما توی اون سفر متوجه شدم مریم با یه مرد غریبه صحبت میکنه، مدام بهش تکست میده. وقتی ازش پرسیدم با کی صحبت میکنی و به کی تکست میدی، گفت با استاد دانشگاهم. این مرد توی پروندم خیلی کمکم کرد، کسی که اصلا برام وثیقه گذاشت استادم بود. نمیدونم چجوری اما مریم تونسته بود مجید رو قانع کنه که این یه رابطه کاملا ساده و سالمه. میگه بعد از اون سفر هر روز با من سردتر شد تا اینکه یه روز به من مسیج داد، گفت دیگه نمیخوام باهات ازدواج کنم، گفت دنیای من و تو با هم فرق میکنه، من و تو مثل آسمون و زمینیم، عقایدمون، باورامون و حتی اهدافمون متفاوته.
نمیتونیم بریم زیر یه سقف. مریم بهش میگه داریم وقتمون رو کنار هم تلف میکنیم. بهتره هر کسی بره دنبال زندگی خودش. تو اصلا منو درک نمیکنی. من الان یه زندانی سیاسیم. باید از این مملکت برم. کنار تو جایی ندارم. مجید میگه قرار بود چند روز بعد با هم حضوری صحبت کنیم. خواهر من یه باغ کوچیک حوالی شهرک گلهای فردیس خریده بود که گاهی من میرفتم اونجا، به باغش سر میزدم و به اونجا رسیدگی میکردم. برای اینکه بتونیم با هم راحت‌تر صحبت کنیم از مریم خواستم تا اون روز بیاد اونجا. میگه مریم با ماشین خودش اومد. از همون لحظه اول ازش خواهش کردم. بهش التماس کردم که با من بمونه. گفتم من 7 سال عمرم و احساسم و جوونیمو پای این رابطه گذاشتم. اما مریم یهو بهم گفت من تصمیممو گرفتم. نمیخوام دیگه باهات ازدواج کنم. یه خواستگار جدید دارم. استادم ازم خواستگاری کرده. اون منو توی شرایط سخت نجات داد و قراره با هم مهاجرت کنیم. مجید تا اینو میشنوه خونش به جوش میاد و دست میندازه دو طرف شال مریم رو میگیره، دور گردنش میپیچه و محکم فشار میده و میکشه و این دختر زیر دستای مجید دست و پا میزده تا شاید رهاش کنه و از شدت فشاری که به گردنش وارد میشد چشماش داشت از حدقه بیرون میزد. راه تنفسیش کامل بسته شده بود و صدای خرخر گلوش کاری کرده بود که ناخودآگاه اشک مجید در بیاد. صورت مریم لحظه به لحظه کبودتر می شد تا اینکه بالاخره آروم شد و دیگه دست و پا نزد. مجید انگار بعد از اینکه عشقشو خفه کرد تازه از خواب بیدار شده بود. نشسته بود یه گوشه و به جسد نامزدش نگاه می کرد. جسدی که از ترس هنوز چشماش باز بود و به یه گوشه خیره شده بود. مجید بعد از کشتن این دختر تازه پشیمون شد. تازه فهمید چه کار اشتباهی کرده، اما عملاً هیچ فایده‌ای نداشت. سری میره سراغ بیل و کلنگی که از قبل داشته و ته باغ توی نقطه‌ای که هیچ کس بهش دید نداشته یه چاله عمیق میکنه. اما جالبه بهتون بگم همسایه بغلی وقتی سر و صداها رو میشنوه کنجکاو میشه، میره روی پشت بوم و میبینه مجید داره یه گودال بزرگ میکنه. همونجا داد میزنه، میگه مجید داری چی کار میکنی؟ مجیدم هول میکنه، بهش میگه دارم پایه آلاچیق رو میکنم، قراره اینجا آلاچیق بزنم. اما از اونجایی که این مرد به مجید شک داشته نزدیک 20 دقیقه روی پشت بوم میچرخه، سیگار میکشه و اونو زیر نظر میگیره. جسد مریم رو میندازه توی یه فرغون، بعد میبره پرتش میکنه توی اون چاله و روشو پر میکنه. بعدم ماشینشو میبره حوالی شهریار و توی یه بیابون رها میکنه. پلیس بعد از شنیدن اعترافات اون جسد مریم رو توی باغ خواهر مجید حوالی فردیس کرج پیدا میکنه و بعد برای تعیین هویت و علت مرگش به پزشکی قانونی منتقل میکنن. هویت جسد با نمونه دی ان ای پدر مریم تایید میشه. یه سری شایعات توی اون دوره پخش شد که میگفتن مجید جسد مریم رو آتیش زده و سوزونده. یه عده دیگه میگفتن اون روی صورت مریم اسید ریخته و متاسفانه یه عده هم باور داشتن که مجید با جسد این دختر رابطه جنسی برقرار کرده. اما باید بهتون بگم که هیچ کدوم از اینا حقیقت نداشت و خیلی ها اخبار این پرونده رو دقیقاً تا اونجایی دنبال کردن که رسانه ها اعلام کردن اون جسد سوخته حوالی شهریار متعلق به مریم بوده. اما بعد از اون دیگه از این موضوع با خبر نشدن که پلیس اعلام کرده جسد متعلق به مریم نبوده. برای همین طبیعیه که بعد از انتشار هر پرونده یه سری شایعات و مردم بسازن و دهن به دهن بچرخونن. توی گزارش پزشکی قانونی اعلام کردن که هیچ اثری از سوختگی روی جسد دیده نشده و علت فوت مریم در واقع فشار به عناصر حیاتی گردن یعنی خفگی بوده. مجید توی دادگاه ادعا کرد وقتی شنیده مریم انقدر راحت چشمش رو روی 7 سال رابطه بسته و قصد داره با یه مرد دیگه ازدواج کنه، کنترلش رو از دست داده و بدون برنامه‌ریزی مرتکب این جنایت شده. نکته جالب اینه که خانواده مقتول و بعضی از فعالان مدنی شک داشتن که این قتل کاملا انگیزه شخصی داشته باشه و ادعا می‌کردن از قبل برنامه‌ریزی شده و همه به این موضوع اشاره می‌کردن که مریم قبل از مفقود شدنش
ادعا کرده احساس امنیت نمیکنه و مدام یه نفر اونو دنبال میکرده و زیر نظر داشته. ولی از اونجایی که توی هر اعتراضات یه عده گم میشن، یه عده کشته میشن، دید رسانه ها و مردم نسبت به این قضیه خیلی منفی بود و همه احتمال میدادن که خود مجید از حکومت پول گرفته و نامزدش رو به قتل رسونده. یه عده دیگه هم بر این باور بودن که شاید این یک قتل حکومتی بوده و حکومت مجید رو انتخاب کرده به عنوان یک مهره سوخته تا این قتل رو گردن بگیره. دادگاه کیفری استان البرز حکم قصاص مجید رو صادر میکنه. حکم به دیوان عالی میره، تایید میشه و مجید از خانواده مریم تقاضای بخشش میکنه. اما این خانواده به هیچ عنوان قصد نداشتن قاتل بچهشون رو ببخشن، چون روزی که پلیس میره سراغ مجید تا ازش در مورد مریم پرسجو کنه و پیداش نمیکنه، میان سراغ خانواده مریم و ازشون میپرسن احتمال میدید که این پسر یعنی مجید با دخترتون کاری کرده باشه و همه چیز زیر سر این پسر باشه. اما خانواده مریم اون موقع با قاطعیت به پلیس میگن اصلا امکان نداره، چون این پسر عاشق دختر ما بود، 7 سال باهاش توی رابطه بود و قصدشون ازدواج بود. توی دادگاه مجید میفته به پای پدر مریم، التماسش میکنه تا از جونش بگذره و رضایت بده. در نهایت این خانواده ترجیح میدن ما با تفاوت دیه یا همون تفاضل دیه رو پرداخت کنن تا قاتل بچهشون قصاص شه. اما جالبه که بعد نظرشون عوض میشه و میگن در ازای 2 میلیارد تومان حاضر میشن از خون دخترشون بگذرن و رضایت بدن. جور کردن مبلغی که خانواده مریم درخواست کرده بودن خیلی طول میکشه و خب مجید و خانوادش و یه سری نهادهایی که با اعدام مخالف بودن و یه عده خیر تلاش میکنن این مبلغ رو جور کنن. اما در نهایت مبلغی که جمع میشه 1 میلیارد و 680 میلیون بوده. نمیدونم چرا ولی از آزاد شدن مجید اصلا خوشحال نشدم. خیلی حس بدی بهم داد که خانوادت برای قاتلت شرط 2 میلیاردی بذارن و در نهایت با 1 و 680 راضی بشن و رضایت بدن بیاد بیرون. البته ناگفته نمونه که توی سال 98 این مبلغ قابل توجهی بوده. بعد از تلاش تیم‌های صلح و سازش و یه سری از خیرین مبلغ جور شد، به خانواده مریم پرداخت شد و در نهایت اونا از قصاص صرف نظر کردند و جلوی اجرای حکم گرفته شد و مجید دوباره به دل جامعه برگشت. متاسفانه خوشبختانه من عادت ندارم از قاتل پرونده یه آدم مظلوم یا بیگناه بسازم، مگر اینکه واقعا ناخواسته درگیر یک جنایت شده باشه یا زیر سن قانونی باشه. ولی خب خیلی جاها دیدم که از مجید یه شخصیت مظلوم و از مریم یک دختر خیانتکار ساخته شده که این دختر از سر تنوع طلبی این پسر رو پیچونده، رهاش کرده و رفته سراغ یه عشق جدید و مجیدم تمام داراییش رو به پای اون دختر ریخته. در واقع همه اینجوری عنوان کردن که چون این 2 نفر به مدت 7 سال با هم توی رابطه بودن، پس در نهایت باید با هم ازدواج میکردن. جالبه اینو بهتون بگم که هر 5 سال، هر 7 سال انسان تغییر میکنه. اخلاقش، شخصیتش و حتی سلولای بدنش یا اهدافش. وقتی یه رابطه به هم میخوره، چیزی که ما از دور میشنویم اینه که زن خیانت کرد یا مرد عوض شد، اما هیچ کدوممون نمیدونیم توی این سالها بین این 2 نفر چه چیزایی گذشته. بذارید براتون یه مثال بزنم. یه زن و شوهر وقتی با هم ازدواج میکنن تقریبا هر دوتاشون توی یه سطحن، اما این وسط اگر یکی از این 2 نفر روی خودش بیشتر کار کنه، روی آرامشش، روی درآمدش، شخصیتش، رشد فردیش و خیلی چیزهای دیگه، یه پله از این فرد میاد بالاتر و این فرد همچنان اینجا راکد مونده و به مرور زمان فاصله که بین این 2 نفر ایجاد میشه خیلی زیاده و اونا ممکنه به این نتیجه برسن که دیگه به درد هم نمیخورن، به هم نمیان و از هم جداشن. اما من و شمایی که از دور میبینیم اسم اینو چی میذاریم؟ طرف عوض شده یا میخواد خیانت کنه؟ در واقع این فاصله بین اون زوج باعث میشه اونا ترجیح بدن
دنبال فرد دیگه‌ای بگردن، چون اون فرد رو دیگه در حد خودشون نمیبینن. میشه گفت بعضی وقتا توی رابطه یکی از اون دو نفر تصمیم میگیره بیشتر رشد کنه، روی خودش کار کنه و همین باعث میشه راکد موندن اون فرد دوم بیشتر به چشم بیاد. و این فقط مخصوص آقایون نیست، خیلی از خانوم ها هم وقتی ازدواج میکنن قید کار کردن و تحصیلشون رو میزنن، حتی دیگه ورزش نمیکنن یا یک کتاب برای رشد فردیشون نمیخونن. بعد میشینن به اون بنده خدا گیر میدن که تو عوض شدی، میخوای خیانت کنی. نه، در واقع این تویی که راکد موندی. شاید اگر مجیدم روی خودش کار میکرد الان کنار همدیگه زندگی خوبی داشتن و باید اینو بدونیم که آدما یه شبه عوض نمیشن. این زوج رابطهشون هیچ رسمیتی نداشته و نمیتونیم بگیم چون 7 سال با هم توی رابطه بودین موظفین با هم ازدواج کنید. خیلی از زوجها با همدیگه 10 سال زندگی میکنن، بچه دارن، اما یه جایی وسط مسیر زندگیشون متوجه میشن دیگه نمیتونن ادامه بدن با هم و تصمیم میگیرن دوستانه جداشن. در واقع رابطه دو طرف داره و وقتی یکی از طرفین به هر دلیلی دیگه اون رابطه رو نمیخواد، شما نمیتونی بری اونو بکشی. میشه گفت بهترین شریک عاطفی اون کسیه که باعث پیشرفتت باشه، نه مانعش. و خب نمیخوام خیلی از آقایون رو قضاوت کنم، چون هستن مردهایی که از رشد و پیشرفت همسرشون یا پارتنرشون لذت میبرن، حمایتش میکنن و مثل کوه پشتشونن. و متاسفانه به قول یه عزیزی، مردهایی که قواره ندارن از این موضوع میترسن که نکنه همسرشون ازشون موفق تر شه، پولدار تر شه و به چیزهایی دست پیدا کنه که اونا نتونستن بهش دست پیدا کنن و در کنار این زن اونا احساس کوچیک بودن میکنن، در صورتی که یه مرد عاقل اینو میدونه که رشد کردن زنش و درخشیدنش مایه افتخارشه، نه سرشکستگی و تهدید. اگه شریک عاطفی داری که توی هر شرایطی پشتت و حمایتت میکنه، واقعا بهت تبریک میگم، چون برای خانوما این شکلیه که توی زندگیشون کلن فقط به یه مرد تکیه میکنن و وقتی متوجه میشن این مرد قابلیت تکیه‌گاه بودن رو نداره، یاد میگیرن که خودشون به خودشون تکیه کنن. در نهایت وقتی یه نفر با هر انگیزه‌ای یه دختر رو به جای اینکه برای صحبت کردن دعوت کنه به یه کافه، میکشونه توی باغ خلوت و بعد اونو خفه میکنه و جسدش رو یه جایی دفن میکنه که کسی بو نبره، از دید من شنونده نه راوی، این آدم مظلوم نیست، یک مجرمه. واقعا اگر مجید انقدر پسر خوبی بوده، همون لحظه که مرتکب این جنایت شده میتونسته بر خودش رو معرفی کنه به جای اینکه صحنه سازی کنه و جسد رو اونجا دفن کنه. حس میکنم استاد مریم یه بچه زرنگ واقعی بوده. وقتی میبینه مریم افتاده توی زندان اوین و الان یه فعال سیاسی یا یه زندانی سیاسی محسوب میشه، فوراً میره سمتش، کمکش میکنه، نجاتش میده و بعد میشینه زیر پاش با حرفای قشنگ، توجه و احترام هایی که این دختر با دیدنش به وجد میاد، تلاش میکنه گولش بزنه، چون کاملا در جریان بوده که این دختر اسمش به عنوان فعال سیاسی یا زندانی سیاسی توی کل رسانه های ضد جمهوری اسلامی و خارجی پخش شده و همه کشورهای اروپایی آغوششون برای پذیرفتن این دختر بازه و قصد داشته باهاش ازدواج کنه تا از اون به عنوان کیس مهاجرتی سیاسی استفاده کنه. به نظرتون مریم باید حرمت اون 7 سال رو نگه می داشت و توی رابطه‌ای که دیگه دلش باهاش نبود میموند؟ به نظر جدا شدن مریم از مجید خیانت محسوب میشه یا مجید اینو صرفاً برای این مطرح کرده که یه سرپوشی روی قتل مریم بذاره؟ واقعا دوست دارم بدونم خود شما حاضرید با کسی که از نظر سطح اجتماعی نه مالی از شما پایین تره وارد رابطه بشید، 7 سال به پاش بشینید و موقعیت‌های بهتر رو رد کنید؟ ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی صبرانه منتظر شنیدن نظرات کارشناسانتون توی کامنت ها هستم و اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردی، از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هایپ کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.